دوستا آقای کاظم بیجتی از عمره واپس آمدن. السلام علیکم. ये सामान है, ठीक है? बस भाई के हवाले कर दें. आइए भाई का अच्छा, बस हमारा कुछ मिठाई वगैरह. हाजी आगा ज़ियारत कबूल बाशा. कबूल बाशा. सलामत. तशक्कुर तशक्कुर. دیگه خب است سه چوبه خانه خیریت ان شاء الله. علیکم سلام. سلام. ठीक है जी, हमें सामान ये حاجی آقا کم گپ مگین سفر چطور گذشته؟ سفر بسیار خوب سفر بود. یک سفری بسیار معنوی بود ماشاءالله. از ما مسافرها و زواران بودن بسیار خوب. یک خوش سفر گذشت. چند نفر بودین توتال؟ تقریبا ما از کویته 34 نفر بودیم. دیگه الحمدلله خدا تمام را نصیب کنه که بتونه از این سفر معنوی بره و دست پر از معنویات و برکت ها و رحمت های خدا واپس برگرده. واقعا دمنه انسان ایتر سفرهای انقلاب میره. دیگه انشالله دعا است خدا تمام نصیب کنه. الهی آمین. حاجی آقا تشکر. آقای کاظم بیجتی هستند از سفر عمره واپس آمدن. از دوستای از مو کربلای ناصرم برای عمره رفته بود که آقای بیجتی اینام آمدن. تو پس کن. دوستا د استقبال کربلای ناصر آمده. مامیر بگر از بلوی ویدیو نگیده یا خوب امیر کی جان تو بگر بچه آجی ما نسیلر زد Ama böyle de koçu bigri pure dese cami bigri bas buldu migri. वीडियो बंद करना. वीडियो बंद करना. آقا جانم از زیارت عمره آمده. خدا زیارت های از نار قبول کنه. همه امور از زیارت برسندنه انشالله. بسیار در گرمجوشی استقبال حاجی شده رایی است. جور باش. خدا تمام مؤمنین را در این سفر عشق برساندن انشالله. هر نفر هر آدم بزرگ و جوان از مو بوره بخیر از این زیارات مستفید شونه. جور باشین آقا جان، جور باشین. انشالله دعا کنین. اما مؤمنین را برساندن انشالله. خب بابی زاکر بسیار مبارک باشد دیگه. چطور شد سفرهایشون؟ خوب تیر شد؟ ماشاءالله زبردست گذشت. این عمره سفر عمره بود دیگه. عمره کردی نه؟ حال حج ولیت واجب شد بخیر. ان شاء الله ولا در سال دیگه باز میش کوشش میکنم. تو موی کل نکردی؟ نه موی کل نکردم. دا عمره کل نموشه؟ ما گفتم اگه کل کنم باش مو. نه. ولا کمان بلیو خندم. بابی زاکر مو خن موی ریگ سر به مویم ده. بار خدا قبول کنه زیارت های شما رو. خدا قبول کنه. خدا تمام مؤمنین را برساندنه. این سفر عشق است. خداوند تمام حاجی‌ها را که از سفر عمره واپس آمده زیارتایش قبول کنه.
دعاگو باشین دوستا. تشکر شما که ویدیو رو توخ کردین. آقای زبی الله بخیر زود شما برین انشالله عمره کنین خو. همین تمام برادرها بخیر عمره کنن انشالله. انشالله تشکر خداحافظ دوستا.